اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سیکولر افراد مگه مو ایتیست نی. واقعا از لحاظ اصطلاح، از لحاظ عقیده، سیکولر کدی ایتیست دو جدا هسته، یعنی راهایش جدا هسته. ایتیست بالکل خدا را مان نداره، سیکولر ها مگه مو خدا را مان داره، لیکن دین را از سیاست جدا خیال بنا، دین را از مسائل اجتماعی جدا خیال. ما میخوایم درباره دیسی سیکولر افراد که دیمونی معاشره مستبنی سوشال میدیا مایا و نامشی که است اسلامی نام است و خود به ظاهر مسلمان میگره. بعض اوقات تر مگه که به خدا، یعنی قسم مخره خدا را، که به خدا قسم و به خدا 14 سال پیش که احکامات اسلامی که از اسلام بیان کرده امروز در درد ازمون مخره. خدا رم قسم مخره احکامات اسلامی که 14 سال پیش آمده و تا امروز که از طریق امام ها، از طریق علما فقها از مو رسیده، اورم کسته قبول نمونه. این هر مو در قد مگه که روشن خیال افراد ها، یعنی اینا روشن خیال است، روشن فکر ما اینا نمیگم، روشن خیال است. اینها یک توهم نسبت به دین و نسبت به اسلام، نسبت به احکامات اسلامی و از ظاهری رنگارنگی تکنولوژی غرب و مغربی ممالک و سیکولر ممالک اینها متاثر کسته شده. ایتر افرادها گفتم سلوگان چمیه که مو نه ایتیست نیستیم، مو خدا کسته قبول کنی و مو قبول مونی. اگر سوال کنی که خب خدا تو قبول داره، مگان مو قبول داره، پس سوال مونی که پس تو که چرا 14 سال پیش ولا احکام را یا تعلیمات اسلامی را امروز اونها را دمنی معاشره خو مو میگی نباید اپلای کنی، اونها موجی باید 14 سال کسته پیش باید باشه. و امروز دنیا کسته دنیای اینا رتم که دنیای مدرن شده و مو نیاز به انسان و بنده نداره، یعنی انسان و خدا ببخشید خدا و بنده نداره. خدا و انسان که رابطهش دیگه ختم شده، خدا و انسان رابطهش دیگه از بین رفته، مولا و عبد دیگه وجود نداره. خب اون چیز وجود داره. باز ما یک مکتب جداگانه هم هست به نام هیومنیزم یا در فارسی میگه اومانیزم، یا بگه انسان محوری، یا دیگه معنا بگه انسان پرستی. اینها میگه که ما بین که خدا امی خودی هیومنیزم میگه که خدا ایجاد وهم و توهم انسان ها بوده، اصلا خدا وجود نداره. یک علیده مطلب مکتب است که مدبارش میخوای گفتگو کنی، لیکن خب از لابلای کلمات امزی افرادهای سیکولر می گواه هم بوی شکست ما میخوایم ثابت کنیم که اینها به ظاهر موگه که مو مسلمان هسته، به ظاهر موگه که مو سیکولر هسته و مو ایتیزم جدا هسته، لیکن اینها هم امو یا که است اینا مخفیانه در درون خدا قبول نداره، بالکل خود به ظاهر سیکولر مگن، یا آهسته آهسته اینا در طرف امزو ایتیزم رایی است. ای چیز رو موزم زی کلام های از نه آدم متوجه مشکل. لیزا از من اینها به ظاهر هرچند که خدا را مگه مو قبول داره و خدا چی موگه که مو مانندی ملحدا مثلا نیسته، یعنی ملحدین را انکار مونه، ایتیزم را انکار مونه، موگه مو ایتیست نیسته، لیکن از گبایز نه معلوم موشه که اینها اصلا خدا را مان نداره، چون اینا احکامات الهی را متر که گفتم 14 سال پیش کسته خیال مونه و امروز موگه دنیای مدرنیزم است، دنیای مدرن است، دنیای تکنولوژی است، منیاز به احکامات دینی نداره و احکامات دینی بریز امو 14 سال پیش بوده. شما می نماز روزه امیر بخوانید کافی هسته، عقل انسانی کافی هسته برای از چرخش از دنیا، برای سرکولیشن از دنیا، مو نیاز به خدا نداره. در حالی که مومنی قرآن میخوانی الحمدلله رب العالمین، رب یعنی مدیر، رب یعنی مدبر، رب یعنی مسلسل که است در زی کائنات دخالت داره، در زی دنیا که دخالت داره، در حرکات و سکنات انسان دخالت داره. البته و علیده موضوع است که مسئله جبر و اختیار ما یکی مو اینا ان شاء الله آهسته آهسته در خدمت شما بیان مونی. خلاصه گفتگو اینا فرادین، اینا فراد مونن، اینها دوکه میدن ای دیسی سیکولر افراد. ان شاء الله مو آهسته آهسته دیگه مطالبم دمزی سلسله انسان محوری ایتیزم شد و مثلا هیومنیزم شد یا اومانیزم شد که انسان پرستی است و دیگه می خود سیکولاریزم را که مو میخوای نقد کسته کنی اینها را و امیتر پیش موری تا که جوانهای ازمو آهسته آهسته طرف
مباحث علمی هم بایم بسیار در آسان الفاظ خواستم امروز فقط اینا رو بگم شمور بگم جوانهای عزیز که اینها دوکه میده شمور اینها مسلمان به ظاهر مگه لیکن اینا واقعا چی که است خدا را انکار مونن تعلیمات اسلامی را انکار مونن اینها اهل بیت را قبول ندارن اینها مذهب را قبول ندارن وقتی که مذهب را قبول نداشت بس اینها ناریزی که مو سیکولر است این مورد قبولی از مو شما نیست. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.